مطمئنم توی زندگیتون تا حالا ماشینای کوچیک زیادی دیدید، ولی ماشین به این اندازه تا حالا ندیده بودید. معرفی میکنم یکی از کوچکترین ماشینای پرفروش دنیا که مدلش اسمارت هستش ولی توسط برند مرسدس بنز تولید میشه. و قدرت موتور این ماشین 82 اسب بخاره. و امروز قراره که تو این ویدیو ما با این ماشین که خیلی کوچیک هم هست روزمون رو سپری کنیم و با این ماشین بریم به یه شهر دیگه و ببینیم که از پس این چالش برمیایم یا نه. راستی اینم بهتون بگم این ماشین برقیه و تا 130 کیلومتر بیشتر نمیتونه بره. هم سرعت آخرش 130 کیلومتره، هم بعد از 130 کیلومتر باتریش خالی میشه. همونجوری که بهتون گفتم یکی از کوچیک‌ترین ماشینای اروپا است. آقا شما فاصله بین چرخ جلو و چرخ عقب ببینید چقدر فاصله‌اش کمه و بچه طول این ماشین 2 متر و 69 سانت، عرض این ماشین 1 متر و 66 سانت و ارتفاع یا قد این ماشین 1 متر و 54 سانته. بچه‌ها دیزاینش خیلی خفنه، من عاشق دیزاینشم، خیلی باحاله. ولی همونجوری که بهتون گفتم نگاه کنید یه موتور کوچیک داره که اینجاست. ماشین 2 نفره است. این ماشین 2 نفره خیلی کوچولو دوست داشتنیه و داخلش رو برید. داخلش برخلاف بیرونش خیلی جا داره. اگه دقت کنید مثلا اگه اینجا بشینید قدتون حتی اگه 1 متر و 90 سانت هم باشه به اندازه کافی جا برای پاتون دارید و داخلش به نظر من نسبت به بیرونش یه ذره فریب زننده است و جا به اندازه کافی داره. و یه چیزی که من عاشقشم بچه‌ها صندوق عقبشه. خودتون ببینید یه دکمه اینجا داره، اینو که میزنی صندوق عقبش باز میشه. یه دکمه هم اینجا داره، اینم که میزنی صندوق عقبش بزرگتر میشه. این الان صندوق عقب این ماشینه. دقیقاً مثل سوپرای جدیده که جلو که میشینی میتونی قشنگ دستتو بکنی تو صندوق عقب وسیله‌اتو برداری. همین صندوق عقبشه. این پایینم تازه یه فضا دارید که اون فضا تقریباً بزرگه و اون پایینم میتونید کلی خرت و پرت بذارید. ماشین جمع جور، نخلی و باحالیه. این ماشین بچه‌ها مخصوص شهره، یعنی اصلا با این ماشین نباید بری تو اتوبان و چه میدونم از شهر بری بیرون. ولی خب منو که میشناسید قراره که امروز با این ماشین بریم یه شهر دیگه و خدا کنه که فقط تور باتریمون تمام نشه و بتونیم برسیم به اون شهر. حالا بریم سوار این ماشین بشیم. بچه‌ها اصلا این چیه اینجا گذاشتن؟ شرکت اسمارت، شرکت بنز، این چیه اینجا گذاشتن؟ یاد جارو برقی میفته خودش. سوار این ماشین اگه بخوایم بشیم خودتون ببینید. آقا داخلش بچه‌ها داخلش خودش لوکسه. فرمونش خوش دسته، خفنه، دنده‌هاش دقیقاً این پایینه و دنده اتوماتیکه، دنده مانوئلش نیست چون که ماشین برقیه. کولرش اینجوری راحت میتونید تنظیم بکنید. آدم یاد مینی کوپر میفته ولی خیلی باحاله داخلش. بعد اینی که دارید می‌بینید ضبطشه و مهمتر از اون سانروف داره. بچه‌ها سانروفش باز نمیشه. من فکر کردم باز میشه. حرف زیاد زدم بدون معطلی بریم برای شروع چالش. حالا شروع چالش شما چیه؟ ما باید سعی بکنیم با این ماشین اسمارت که یک ماشین برقی و چرتم هست یا مسافرت بریم، یعنی از برلین جایی که من هستم بریم به سمت یه شهر دیگه. اینکه آیا از پس این چالش برمیام اصلا نمیدونم. اینکه شاید سالم برسیم شاید سالم نرسیم، اصلا نمیدونم چه اتفاقی قرار بیفته. تنها خواسته من، تنها امیدی که من دارم اینه که بدون اینکه شارژ ماشین تمام بشه ما برسیم به مقصد، یعنی شارژ ماشین تو اتوبان تمام نشه. اگه تو اتوبان تمام بشه هم جریمه سنگینی میشیم، همین که بعد زنگ بزنیم جرثقیل بیاد ماشین رو ببره. خب بچه‌ها از کیلومتر ماشین هم میتونید ببینید که الان ماشین 159 کیلومتر دیگه میتونه بره و این ساعتی هم که اینجاست غلطه بچه‌ها. ساعت 6 شب اینجا هوا تاریک میشه، اینجا زده 8. لیتس گو بریم برای شروع چالش. فقط اولین نکته‌ای که هست اینه که من گوشیمو بعد یه جا بذارم که بتونم به ناوی نگاه کنم که این پایینم جا نمیشه. من گوشیمو کجا بذارم؟ اوکی مجبورم هم اینجا بذارم دیگه، چاره دیگه ای ندارم. از یه چیزی ماشین که خوشم میاد بچه‌ها صندلیاشه، چرمش خیلی خفنه. داشبورد ماشین به این کوچیکیه، نگاه کنید. آقا یه آیفون 16 معمولی پرو مکس هم نیست، به زور توی داشبورد جا میشه، یعنی خیلی کوچیکه داشبوردش. خب ماشین از دستی بیاریم بیرون. الان ماشین ما ریدیه، یعنی ما میتونیم رانندگی کنیم. بریم روی دی و لیتس گو. بچه‌ها اول از همه من بعد یه شهری اطراف برلین پیدا بکنم که تو مسیرش پر از شارژر ماشین برقی باشه. من اصلا نمی‌دونم ماشین برقیه، فکر کردم ماشین بنزینیه و نمیدونم از ماشین برقی خودم فرار کردم اومدم توی ماشین برقی دیگه. اوکی مقصد خودمون رو انتخاب کردیم. بچه‌ها داریم میریم به نزدیکترین شهر و نزدیکترین کشور به برلین، یعنی کشور لهستان. همین الان استارتمون هم میذاریم، ساعت دقیقاً 2:55 است. لیتس گو برو که بریم. آقا اولین چیزی که میتونم بهتون بگم چه کمکی داره، چقدر خشک ماشین. اصلا روی دست انداز کوچیک میری بریک دنس میره آدم از بس ماشین کوچیکه و خشکه، یعنی رو هر دست اندازی میره اون دست انداز قشنگ وارد شما میشه، قشنگ اون دست انداز آدم
حس میکنه، ولی ترمزش خیلی خوبه. با اینکه فقط چرخای ماشین ترمزش دیسکیه و چرخای عقبش دیسک ترمز نداره، ترمز ساده داره، با این وجود ترمزش خیلی خفنه. بریم ببینیم که با این ماشین میتونیم از یک کشور بریم به یک کشور دیگه و سوال دوم اینه که چقدر اذیت میشه. ما تا اینجایی که میخوایم بریم آقا 2 ساعت راست با ماشینی که معمولی باشه، با ماشینی که شما سوار بشید توی اتوبان 140 150 تا برید و یه ماشین معمولی باشه، نه با این ماشین. با این ماشین نمیدونم چقدر توراییم، ولی حدس میزنم 3 تا 4 ساعت تورا باشه. آقا اولین چیزی که میخوام بهتون بگم اینه که بچه‌ها من اصلا عادت به کیلومتری ماشین ندارم و در اصل خیلی جاها نمیدونم بفهمم که سرعت من چقدره، چون که کیلومترش اینجوری از اینجا شروع میشه میره تا این آخر. تا 160 هم نوشته، ولی خب 160 عمرن اگه این ماشین بره. این سرعت آخرش 130 تاست، ولی خب میریم تو اتوبان رو تستش میکنیم و اینم مال دور موتور معمولا که حالا این ماشین چون که برقیه برای حالا پاور و چارج اینجور چیزاشه. این نکات منفیش بود. نکته مثبتش اینه که دیدتون تو این آینه خیلی خوبه. خودتون ببینید بچا، دید آدم نسبت به ماشین عقبی عالیه، بهتر از این نمیشه. در کل ماشین خیلی راحتیه. مثلا من نه از این ترس دارم که رینگ ماشین رو جایی بذارم، نه از این ترس دارم که یه جا بخوام برم یه خیابون تنگ باشه جا نشم، یا اینکه یه جا پارک مثلا باشه که بزرگ باشه و من جا نشم. اصلا از این چیزا ترس ندارم. تنها ترسی که من دارم اینه که یه کامیون بهم بزنه. البته اگه کامیون بهم بزنه 100% له میشم. آدم مسافرت میخواد بره بعد چیکار کنه؟ بچا اولین کاری که باید بکنه اینه که بلوتوث رو باید وصل کنی. تو آهنگ خفن بذاری، حوصله‌ات سر نره. تونه داره میده تونه داره میده تونه داره. با اتوبان آزاد نزدیک میشیم و این بده. سرعت ماشین ما رو الان دارید میبینید. من فقط یک بار میخوام تست آخرین سرعت این ماشین رو برم و دیگه نمیخوام. این اصلا اهمیت نداره این ماشین. با اینکه نگاه کنید یه دونه ایربگ اینجا داره، یه دونه هم اینجا و یه دونه هم اون بغل داره. با وجود این 3 تا ایربگ ولی باز این ماشین از بس کوچیکه که اگه اتفاقی بیفته اصلا ملاچه میشید. و همین الان رسما وارد اتوبان بیرون شهری شدیم. بچه‌ها من الان 130 کیلومتر تقریبا 125 کیلومتر دارم میرم، ولی صدا از بس زیاده که دارم داد میزنم وقتی دارم حرف میزنم. از این بغل و اون بغل صدای باد داره میاد و وقتی که بالای 100 تا میره اتاق ماشین صداش خیلی زیاده، بیش از حد زیاده، آدمو خیلی اذیت میکنه. سبقت هم داریم میگیریم تو لاین سمت چپ. البته تا وقتی که سرعت مجاز اینجا 120 است بعد گوزگوز بکنیم، چون که اتوبان نامحدود کشا لاین وسط هم که باشه میان نور بالا میزنن. خب آقا ما وارد اتوبان شدیم و اتوبانی که توش هستیم اتوبان تو شهریه، واسه همین من تو لاین وسطم. کم کم داریم از شهر خارج میشیم، داریم میریم وارد اتوبان بیرون شهری میشیم. یعنی جایی که شما اگه با سرعت 130 140 150 تا برید به هر حال یه بنز یا بی ام و است که میاد پشت سرت و نور بالا میزنه. خب آقا ما وارد قسمت اتوبان آزاد اتوبان آلمان شدیم و بچا من سرعتم این جلو گذاشتم. یعنی اینقدر من با کیلومترش بازی کردم یاد گرفتم چطوری میتونم این وسط هم کیلومتر دیجیتالی کنم و بریم برای سرعت آخر این ماشین. میخواستم برم رو لاین چپ، اصلا نیازی نیست رو لاین چپ. بچا سرعت آخرش همینه. 140 دیگه قفله. نگاه کنید پای من تا آخر رو گازه. خب ولی سرعت آخرش همینه، یعنی بیشتر از 140 تا نمیره. نگاه کنید یه دونه اتوبوس از من سبقت گرفت. اومدم سمت راست اتوبان و دارم با سرعت 120 تا تقریبا رانندگی میکنم. همین الانم احساس میکنم باد داره منو میبره. یعنی سرعت ایدال این ماشین 60 تا 80 تاست. مطمئنم که دهن من تو این چالش سرویسه. ما تقریبا 65 تا 70 کیلومتر اومدیم و ماشین خودتون ببینید بچا 37 کیلومتر دیگه بیشتر نمیتونه بره. یعنی باتریش تقریبا خالیه. 60 کیلومتر اومدیم تو اتوبان با سرعت 110 115 تا. بعد ماشین باید به اندازه 100 کیلومتر شارژ مصرف کنه. خدا رو شکر یه پمپ بنزین دقیقاً همینجا هست که ماشین رو میشه اونجا شارژ کرد و بریم ماشین رو بزنیم توی شارژ. امیدوارم تا مقصد ما مجبور نشیم دوباره ماشین رو بزنیم تو شارژ. خودتون ببینید بچا ما با شارژ 100% شروع کردیم و شارژ ماشین الان دقیقاً 31% و با این 31% فکر کنم قشنگ 25 30 کیلومتر بتونیم بریم. 100% ماشین رو بزنیم تو شارژ. بچا شارژرش هم اینجاست. او این بده. بچا شارژرش اینجوریه و این دستگاهی که اینجا هستن شارژرشون بچا جدیده. اینا CCS هن ولی این تایپ 2. خدا کنه آداپتور داشته باشم وگرنه دهنم سرویسه نمیتونم ماشین اینجا شارژ کنم. و نه آقا ما اینجا کابل شارژ داریم ولی آداپتور نداریم که بتونیم اون رو تبدیل کنیم. این یعنی اینکه بریم یه جای دیگه دنبال شارژر بگردیم دیگه. ولی خیلی ماشین چرتیه. یه ذره آدم باش میره شارژرش تمام میشه. تسلای من اگه بود
از برلین ما رو میبرد به یه کشور دیگه، مثلا ما رو میبرد تا لهستان، 2 ساعت رانندگی بود، بعد ما رو برمیگردون، نیازی به شارژ هم نداشت. این نه، این بعد 2 بار شارژ کنی بری، 2 بار شارژ کنی برگردی. آقا ما این شارژر دیگه پیدا کردیم، ولی ماشینو خیلی آروم آروم شارژ میکنه. بریم اونجا ماشین رو بزنیم تو شارژ. لیتس گو. داره میده این ماشین. بالاخره ما یه جا پارک پیدا کردیم. بچه داشتم می‌درسم که دیگه شارژر نباشه تو این منطقه. خب بچه الان عملیات سخت‌تر شروع میشه. یعنی من باید ماشینمو به این الان وصل بکنم، بعدش بزنمش تو شارژ. سایز ماشین شما خودتون ببینید. بچه اینجا یه دونه مرسدس بنز EQS US 53 و یه دونه اسمارت. بچه از جلو ببینید خداییش مرسدس قشنگ 1.5 متر درازتره، شاید هم بیشتر. از پشتم قشنگ 1 متر درازتره. آخ جان من بشه، جان من بشه. ماشین وصل میشه به این. آقا ما این پشت نتونستیم ماشین رو بزنیم توی شارژ، حالا به هر دلیلی، ولی اینجا داریم ماشین رو می‌ذاریم توی شارژ. چقدر دستگاهش قدیمیه. یکی از بدیای این ماشین اینه که تو هر چی ماشین برقیه. الان مثلا من با گوشیم اینو فعال کردم تا اومدم ماشین رو بزنم اینجا، ارور داد. واقعا کار کردن با ماشین برقی اصلا آسون نیست. ببینید من اومد دوباره اینجا رو اسکن بکنم، ارور میده، نمیشه. اوکی، پس بعد برم تو برنامه، تو کارت، تو قسمت لوکیشن که اینجا هست، بگردم دنبال این یک دونه که شمارش 33001 هستش، پیداش بکنم و فعالش کنم. این CCS نه، تیپ 2 33001 همینه. الان من باید فعال کنم. استارت و تمام. الان داره کم کم وصل میشه. تمام شد، رفت. الان وصل شد. واسه همین ما الان دقیقاً 15 دقیقه است توی شهر کوچیک ناشناس که واقعا نمیدونم کجا است، داشتیم دنبال جا شارژ میگشتیم و تو این تایم دقت کنید، تو این تایم اگه ماشین بنزینی بود ما میتونستیم مسیرمون رو ادامه بدیم، تو را وایسیم، حتی یه کافه هم بزنیم و 10 دقیقه اینام زودتر برسیم. الان اصلا معلوم نیست که این پر میشه. آره ماشین داره شارژ میشه. 1 ساعت دیگه پر میشه. یعنی ما 60 کیلومتر اومدیم بعد ماشین 1 ساعت دیگه پر میشه. گذشته فریبم داد، حال عذابم. تو زندگیم تا الان این خط ناامید نشده بودم خداییش. خب آقا تقریبا 10-15 دقیقه از آخرین سکانس میگذره و من تو این تایم رفتم اینجا تو این پمپ بنزینه، هم یه کاپوچینو گرفتم، هم یه چیزی گرفتم که گشنم نشه، چون که 1 ساعت ما بعد معطل این ماشین لعنتی باشیم و هوام داره کم کم تاریک میشه. این فکر کنم یکی از سخت‌ترین چالش‌های مسافرتی منه. دلیلش همینه که هر 60-70 کیلومتر یک بار من بعد نگه دارم دنبال یه شارژر ماشین برقی بگردم که به این ماشین بخوره و بعد 1 ساعت بعد معطل بشم. و به به آقا اینم از عروسک زشت ما. ذهنم چند درصد شارژ گرفته؟ جان من بشه 80 90 39%. این همه من رفتم اومدم تازه شده 39%. بچه‌ها باورم نمیشه. ساندویچ گرفتیم، کافه گرفتیم، بعد مسیرش هم دور بود، رفتیم اومدیم تازه ماشین شده 39%. فکر کنم تا شب اینجا. مشکل میدونه چیه بچه‌ها؟ مشکل اینه که ما وقتی که رفتیم نوشته بود 1 ساعت، الانم زده 1 ساعت. ما هم 10-15 دقیقه نرفته بودیم، ما 23 دقیقه 24 دقیقه رفته بودیم. یعنی بعد از 24 دقیقه ماشین 9% شارژ گرفته. آقا یه آپدیت جدید، دقیقاً 48 دقیقه است که اینجا داریم ماشین رو می‌ذاریم توی شارژ. خودتون ببینید و بریم ببینیم ماشین چند درصد شارژ شده. گند بزنن این ماشین رو. تازه 51% شارژ داره. یعنی واقعا دیگه نمیدونم بعد چیکار کنم. الان یه ایده زد بزنم. اول از همه من اینو جدا می‌کنم، بعد میندازمش تو سطل آشغال. بچه‌ها من اینو جدا می‌کنم، حوصله ندارم. مستقیم میریم به شهر بعدی که رسیدیم. چالش که تموم شد، فقط دوست دارم با این برگردم برلین. اصلا این ماشین مخصوص شهره، اصلا نباید باش رفت بیرون و من اگه دارم این کارو میکنم چون که من اسکل و دیوونم. خب آقا دکمه شارژرش هم این باشه، اینکه بعد در ماشین رو باز کنم، نمیدونم. آره بچا در ماشین رو یه بار که باز کنی میشه راحت از شارژ بردش بیرون. پس با این وجود ما اون تایمی رو که توی اتوبان و توی خیابون داریم سپری میکنیم قشنگ 3-4 برابرش رو بعد وقت بذاریم که ماشینمون رو شارژ کنیم. کاش من یه اسمارت بنزینی میگرفتم. تا امروز صبح نمیدونستم این ماشین برقیه و یعنی تصمیمم عوض میکردم یه ماشین بنزینی برمی‌داشتم. من بهتون گفتم احساس کردم که لاستیک عقب ماشین پنچره. اصلا اینجوری نیست. بچه‌ها این ماشینه وقتی که میخواید مثلا بپیچید اینجوریه که لاستیکای عقبش هم دقیقاً مثل مرسدس مدل S یا EQS میچرخه باش. چین حدسی رو من دارم چون که من قشنگ احساس میکنم پشت ماشین داره میره وقتی میخوای سر پیچ بچرخی. بریم و تستش کنیم. تا الان داشتم راجع به این ماشین بد میگفتم ولی از الان میخوام خوبش میگم. خوبیش اینه که وقتی که میخوای بپیچی خیلی ماشین راحته. اصلا نیازی نیست که مثلا دور بگیری بپیچی یا هر کاری بکنی. مثلا از این ور خیابون میتونی فقط فرمون بچرخی ماشین میپیچه. مثلا خودتون ببینید الان کامل فرمون رو چرخوندم سمت چپ و بیا به همین آسونی.
بعد بچه‌ها برای دور زدن شما فقط به 6 و 9 متر جا نیاز دارید، یعنی تقریبا 7 متر. مثلا برای دور زدن شما 7 متر جا داشته باشی، 7 متر چیزی نیست، قشنگ میتونید دور بزنید. الان ماشین داره دور خودش میچرخه راحت. چی از این بهتر؟ بریم برای شهر بعدی، برای کشور بعدی، هر دو تاش. فقط امیدوارم با شارژ درست حسابی برسیم. مثلا زده که ماشین 58 کیلومتر دیگه بیشتر نمیتونه بره و 58 کیلومتر خیلی کمه. آقا یه خبر بد، همین الان باتری ماشین رفت روی رزرو، میگه 23 کیلومتر دیگه میتونه بره. 23 کیلومتر رزرو، یعنی که اگه این 23 کیلومتر بشه 24 کیلومتر، ماشین همون جایی که هست میمونه. و تازه من بخاری ماشینم خاموش کردم چون که امروز هوا خوبه و گفتم که شارژ استفاده نکنه چون شارژ مصرف میکنه دیگه. آقا یه خبر خوب، ما کم کم داریم نزدیک کشور زیبای لهستان میشیم و با افتخار میتونم بهتون بگم که ما، ای بابا اینجا رو بعد میرفتم راست، اصلا حواسم نبود. بچا با افتخار دارم بهتون میگم ما با یکی از ضعیف‌ترین ماشینا از یک کشور رفتیم به یک کشور دیگه، با اینکه دهنمون سرویس شد و قراره که بیشتر از اینم دهنمون سرویس بشه، چون که برای برگشت از اینجا من باید 2 بار ماشین رو شارژ کنم، یعنی 2 تا 2 ساعت قشنگ هر سری بعد 2 ساعت وایسام تا یه ذره ماشین شارژش پر بشه و بتونم برگردم. تونستیم بریم مسافرت با این ماشینی که برقیه چرته، تونستیم بریم مسافرت، فقط دهنمون سرویس شد، مسافرت تو دهنمون زهرمار شد. تقریبا 10 کیلومتر دیگه هم میرسیم به مقصد. جایی که در نظر گرفته بودم توی کشور لهستان، لب مرز، یه جای خیلی خوب میشناسم و میتونیم بریم اونجا غذامون رو بزنیم. ما دقیقاً جلومونم مرزه. یه ذره من بیام چپ که قشنگ معلوم باشه. خودتون ببینید بچا، دقیقاً این جلو مرزه. پلیس هم وایساده، ماشینایی که دارن از این ور از لهستان میان رو قشنگ چک میکنن. دارن همه ماشین اتوبوس اینا رو چک میکنن. نمیدونم چرا. فکر کنم توی تایمی داریم میریم که ماشینمون هم چک کنن. البته خب سوار یه مینی ماشینیم دیگه، فکر نکنم ما رو چک کنن. و اینم از مرز لهستان. لیتس گو. این رودخونه آلمان لهستان رو از هم جدا میکنه. ما از همین الان دیگه وارد کشور لهستان شدیم و یه کشور رو رد کردیم. با این ماشین یه کشور رو رد کردیم. لیتس گو. اینم از تابلو لهستان. بچه‌ها من برای اولین بار پامو گذاشتم تو خاک لهستان با این ماشین فسخلی و کوچولو. ما ساعت چند حرکت کردیم؟ بچه‌ها ما تقریبا ساعت 2:50 حرکت کردیم. اگه با این ماشین معمولی یا اصلا با ماشین خودم می‌خواستیم بیایم، هولوش 1 ساعت و 40 دقیقه بعدش میرسیدیم اینجا. ولی با این ماشین برقی 2 ساعت و 50 دقیقه طول کشید. 50 دقیقه‌ش ما شارژ کردیم ماشینو. 15 دقیقه‌ش هم به خاطر این بود که تو اتوبان مجبور بودیم با سرعت پایین بریم. خب حالا درش رو ببندیم و بریم یه کافه بگیریم. تنها هدف من به اومدن لهستان بود که با این ماشین بیام اینجا یه کافه بخورم و برگردم. آقا اینم از کاپوچینو ما و یه دونه هات داگ هم گرفتیم دیگه. وسوسه شدیم، وسوسه شکم منو گول زد، چون که من در اصل رژیمم خیلی سرم، ولی خب یه این سری رو ما گول شکمونو خوردیم و اینو گرفتیم. خاچا اینم از ماشین امروز ما، کوچیک‌ترین ماشین اروپا. ماشین بسیار جمع جور، عالی برای توی شهر. اصلا هم طبق گفته شرکت سازندش و هم طبق گفته تمام کسایی که با این ماشین تجربه دارن مناسب برای بیرون شهر نیست. ولی ما امروز با این ماشین نه تنها رفتیم بیرون شهر، بلکه باهاش یه کشور دیگه هم رفتیم. حتما منم توی کامنت بنویسید که دیگه با این ماشین چیکار کنیم. آقا ما دوباره برگشتیم آلمان و ماشین رو زدیم توی شارژ. خودتون ببینید بچه‌ها ماشین 10% شارژ داره. البته از بس کیفیت این دیسپلی پایینه که قشنگ معلوم نمیشه، یعنی دوربینو من خیلی باید بیارم نزدیک تا معلوم بشه، ولی ماشین 10% شارژ داره و ساعت 6 و 19 دقیقه است. تمام تاریک شده. ما هم توی منطقه مسکونی هستیم، یعنی اینجا نه سوپرمارکتی هست، هیچ جا نیست، نه رستوران، هیچ. توی روستا، توی منطقه مسکونی، توی گرما، توی شرجی، یه خونه کس. الان باید تقریبا 2 ساعت و نیم اینا تو ماشین بشینم، با خودم برم تا ماشین یه ذره شارژ بشه و بتونم برسم به ایستگاه شارژ بعدی. اونجام دوباره 1 ساعت و نیم بشین تو ماشین تا ماشین شارژ بشه و بعد بتونم برسم خونه. احساس میکنم 10 ساعت گذشته ولی ساعت الان 7:54 دقیقه است و این ماشین لعنتی ما 52% تازه شارژ داریم، با 63 کیلومتر میتونیم بریم. خیلی جالبه. فرض کنید مثلا 60 کیلومتر میخواید برید، بعد 2-3 ساعت بعد تو ماشین بشینید که بتونید 60 کیلومتر برید. آخه کدوم اسکلی با چنین منطقی میاد ماشین برقی با باتری کم میسازه؟ ماشین برقی وقتی خوبه که باتریش حداقل با 1 بار شارژ توی 30 تا 50 دقیقه 500 کیلومتر بره، مثل تسلا، مثل
مثل بنز، مثل خیلی ماشینای دیگه، نه مثل این چوس ماشین که تو 4 ساعت شارژ 3 ساعت شارژ بتونی تازه 100 کیلومتر بری. و دلیلش هم اینه که سرعت شارژ این دستایی که پشت سرمونه سرعت این خوبه 22 کیلووات در ساعته، ولی سرعت برقی که وارد این ماشین میشه در ساعت فقط 5 کیلوواته. اعصاب داره کم خورد میشه. میدونی چی جالبه؟ اینکه 60 کیلومتر دیگه دوباره بعد یه جا وایسم 1 ساعت ماشین رو بزنم تو شارژ. اینم از آخر عاقبت ما با این چالشامون. من الان کاپشن تنمه. خودتون ببینید باتری ماشین 8% داره، با سرعت 79 تا تو اتوبان آزادیم، پشت یه کامیون. همه ماشینا میرن نور بالا میزنن، از چپ من سبقت میگیرن. رادیو خاموشه، بخاری خاموشه، دمای هوای بیرون خدا رو شکر 15 درجه زیاد سرد نیست و من دارم حتی با گوشی آهنگ میذارم. نمیدونم میرسم یا نه. من 20 کیلومتر دیگه باید برم که برسم به خونه. باید بهتون بگم که شرط ترین و آشغال ترین حسی که من تا الان داشتم این بود که سوار این ماشین برقی شدم. واقعا راست میگم بهتون، خیلی چرته، خیلی بیش از حد چرته. فرض کن من سوار پراید میشدم راحت‌تر بودم، میرفتم پمپ بنزین میزدم، سوار میشدم میرفتم. پرایدم همین سرعتو میره دیگه، با 110 120 90 میرفتم، برام مهم نبود. نکن تو همین چند ثانیه که باهاتون صحبت کردم باتری شد 7%. و دیگه اصلا بهم نشون نمیده که تا چند کیلومتر میتونم باش برم. خاموش شده اون آپشن. چیکار کنم با این چالشا؟ این من غلط بکنم از این چالشا بگیرم. خب آقا ما تازه رسیدیم به برلین و 10 کیلومتر دیگه من تا خونه فاصله دارم. ماشین 2% شارژ داره. ببینید من 10 کیلومتر دیگه باید برم. خب الان من چیکار کنم؟ نمیدونم. الان میتونم ریسک بکنم چون معمولا ماشینا یه ذره بیشتر رزرو دارن. میتونم ریسک بکنم برم نهایتش ماشین میخوابه یه جایی، دیگه نمیتونم تکونش بدم. بعد اگه چرخاش قفل نشه بعد هولش بدم بغل، زنگ بزنم جرثقیل 400 تا 500 یورو ازم میگیره، ماشینو میبره دم در خونم میذاره. آپشن یک. آپشن دوم یه شارژر دیگه باید پیدا کنیم برای اینکه ما 7-8 کیلومتر بتونیم بریم، در حد 15 تا 20 دقیقه ماشین رو بزنیم تو شارژ و بعد بریم خونه. آپشن سوم یه آپدیت دیگه بچه‌ها، باتری ماشین الان 0%. اصلا درصد دیگه نشونه رو 0، ولی ماشین داره میره. الان باتری رو رزرو، ولی نمیدونم رزروش تا چند کیلومتر میره. امکانش هست تا 10 کیلومتر بره، امکانش هم هست که همین الان ماشین خاموش بشه و منم باید 2-8 کیلومتر دیگه رانندگی کنم تا برسم تو خونه. یعنی اینقدر من استرس دارم تو این 1 ساعته که واقعا نمیدونم چجوری بهتون توصیف کنم. اصلا نمیدونم. با اینکه 2 کیلومتر و نیم دیگه من میرسم خونه، باز خیلی استرس دارم. سر اینکه ماشین برقیه و دهن منو داره سرویس میکنه، مثل آب خوردن داره برق خالی میکنه. یه خبر خوب آقا، ما با 0% رسیدیم خونه. باورم نمیشه. من اینو خاموش کنم، بیشتر از این ماشین شارژ نره. واقعا دهنم سرویس شد و همین الانم باید ماشین رو برم بزنم تو شارژ. از لحاظ اینکه با ماشین برقی کوچیک مسافرت میشه رفت یا نه، از 1 تا 10 0 بهش میدم. دلیلش هم که خودتون فهمیدید، اینکه سری اتاق زیاد بود خیلی اذیت میکرد و اینکه سرعت زیاد نمیشد باشم. تو زندگیم تا اینقدر استرس نداشتم. عشق منید، عشق بگرید با توی ویدیو دیگه. خداحافظ. از این آشغالام نخرید.